من از طرف مادرها اومدم پیشت. میخوام ببینم که تو داری الان چجوری زندگی میکنی، مثل فرزند ما هستی که الان سرپرست خانوادت زندانه و حتما دچار یه درگیری ها و گرفتاری هایی هستی. یه خود از خودت بگو. شما خیلی خوش اومدین، خوشحالم که شما رو میبینم، باهاتون آشنا میشم. خب شرایط خیلی سختیه با وجود 2 پسرها به پدرشون خیلی احتیاج دارن. پسر بزرگ من 20 سالشه، پسر کوچیکم 12 سالشه. اینا خیلی وابسته هستن به پدرشون. الان خب شرایط خیلی سختی رو ما داریم. لحاظ روحی بچه‌ها خیلی آسیب دیدن، خیلی تحت فشارن، مخصوصا الان که پدرشون تو اعتصاب غذا، اصلا شرایط خوبی ندارن، همش استرس دارن، همش نگرانن که اتفاقی برای پدرشون نیفته. چند روزه الان اعتصاب غذاست؟ الان 47 روزه. 47 روز. 47 روزه. پسر کوچیک من اصلا چند وقت پیش تب کرده بود، میگفت اشتهای غذا خوردن اصلا نداشت، حالش خیلی بد بود. میگفتم که چرا غذا نمیخوری؟ میگفت منم میخوام اعتصاب کنم، بابا هیچی نمیخوره. خب خیلی چند سالشه پسر کوچیکه؟ 12 سالشه. خب خیلی سخت بود این برامون. یعنی باهاش صحبت کردم، گفتم تو غذاتو بخور، تو باید غذاتو بخوری. دوستا باهاش صحبت کردن که یکم حالش بهتر شد و از اون شرایط اومد بیرون. پسر بزرگترم هم باز همینطور، الان چند روزه به هم ریخته، لحاظ روحی به هم ریخته است. میبرم هر روز سرم وصلش میکنم تا یه ذره روحیش بهتر بشه، باهاش صحبت میکنم. خیلی شرایط سختیه. از این خودت چطور روحیه داری؟ تو رو کی در حقیقت ساپورت روحی میکنه؟ من با خودش که صحبت میکنم، خودش انقدر با روحیه است، انقدر روحیه بالایی داره که اون به من روحیه میده. چی میگه مثلا که به روحیه میده؟ میگه محکم باش، نگران نباش، به من اعتماد داشته باش، به کاری که میکنم اعتماد داشته باش. منم بهش اعتماد دارم، به کاری هم که میکنه اعتماد دارم. خب بالاخره میدونم انسان بزرگیه، کار بزرگی رو شروع کرده و داره میکنه، در کنارش هستم. چی میخواد آقای عظیمزاده؟ اعتصاب برای چی کرده؟ خب آقای عظیمزاده یه فعال صنفی و کارگریه. سر همین فعالیت‌های صنفی و کارگری هم دستگیر شده و حکم 6 سال زندان رو گرفته. اعتراضش به اینه که چرا هر کی که میخواد صحبت کنه، از حقی دفاع کنه، بهش میگن اقدام علیه امنیت ملی. چرا برچسب اقدام علیه امنیت ملی میزنن و حکمای سنگین بهشون میدن، اینا رو میبرن زندان؟ در حقیقت خواستش اینه که اعتراض کارگری یه چیز بین کارگر و کارفرماست. من درست فهمیدم؟ ربطی به امنیت ملی نداره. اصلا کلا حالا خودش که تو زمینه کارگری فعالیت میکرد، یا کسی که تو همین مال قانون صنفی معلما که فعالیتاشون تو قانون صنفی معلما بود، همین آقای عبدی یا آقای بداقی یا کسای دیگه که تو این زمینه فعالیت کردن، همشون یکی از اتهاماتشون اقدام علیه امنیت ملیه. آقای عظیمزاده میگه چرا دفاع از حقوق کارگر معلم میشه اقدام علیه امنیت ملی؟ درسته. و این برچسب رو بهشون میزنن و حکمای سنگین بهشون میدن و اینا رو میبرن زندان. جوابی به این سوال آقای عظیمزاده ندادن. نه به همین دلیل ایشون اعتصاب غذا کرده و خواسته که این برچسب اقدام علیه امنیت ملی از پرونده فعالین صنفی و کارگری برداشته بشه. خب الان آقای عظیمزاده به عنوان یه فردی که در حقیقت رهبر کارگرانه و زندان افتاده، در قامت یک رهبر واقعا داره عمل میکنه، یک مبارزه رو شروع کرده، با شیوه خودش داره جلو میره. تو یه زن خونه داری، تو مادر 2 بچه‌ای، تو چی میخوای؟ من از همه نهادها، از همه سازمان‌ها، از همه انسان‌هایی که توی این زمینه فعالیت میکنن، یعنی میخوان صدای کسی باشن که داره اعتراض میکنه، از همه‌شون میخوام که واقعا صدای جعفر باشن. یعنی چی؟ تو ببین 2 بچه داری، مستاجری اینجا، درسته؟ الان نانآور خونه تو نیست. نه نیستش. تو پس با مشکلاتی دست و پنجه نرم میکنی. این مشکلات تو چجوری حل میکنی؟ خب
خیلی سخته تو این شرایط زندگی کردن با وجود اینکه خودش نیست و با همه مشکلاتی که داریم ما. اگه کمک دوستان نباشه، کمک خانواده نباشه، خب شرایط خیلی سخت‌تر میشه برای ما. ولی خب همراهی دوستان و کمک خانواده یه ذره این شرایط رو برای ما بهتر کرده، آسان‌تر کرده. آیا امکان داره که به خاطر مسائل و مشکلات معیشتی تو به عنوان یه زن روبروی شوهرت وایسی و ازش بخوای که مبارزش رو بذاره کنار؟ نه، هیچ وقت. پس تو در حقیقت پشتیبان و یاور این مرد هستی. درود به تو، آفرین به تو. ببین تو مثل خواهر منی و مثل دختر شهین مهینفر یا مادر اوسانلو که بزرگتر از ما هستن. میخوام ببینم ما به عنوان زنایی که کنار تو هستیم و مثل تو مادر چند بچه که حالا یه بچه‌مون واقعا ناجوان مردانه، هر کدوممون یه بچه‌مون رو از دست دادیم، تو دختر ما و خواهر مایی، ما چی کار میتونیم برای تو بکنیم؟ ممنون، مرسی. همین که در کنار ما هستیم، میایین به دیدن ما، صحبت میکنین، به حرفامون گوش میدین، صدای ما هستین تو جاهای دیگه، مشکلات خانوادگی ما رو مطرح میکنین. این خیلی کمکه و خیلی کمک میکنه به ما که شرایط ما رو همه بدونن که ما تو چه شرایطی زندگی میکنیم. به نظرت ما باید چی کار کنیم تا آقای عظیمزاده به خواستش برسه و اعتصابش رو تموم کنه تا زنده بمونه؟ چون ما نگران جونشیم. همه اونایی که نگران حال آقای عظیمزاده هستن باید خواست آقای عظیمزاده رو خواست خودشون بدونن. باید به همشون به خواست عظیمزاده خواست فردی نیستش که صرف یه خواست فردی اعتصاب غذا کرده باشه، خواستی که برای همه هستش. بعد این همه این خواست رو برای خودشون بدونن و کمک کنن که آقای عظیمزاده و همه کسایی که خواستشون برداشته شدن اقدام علیه امنیت ملیه صداش باشن، کمک کنن تو این زمینه که بتونن موفق بشن. قربونت برم. هر موقعی که نیاز داشتی از تو به یک اشاره از ما به سر دویدن. ما همه کنارتیم، دوستت داریم و تو رو عضوی از خانواده خودمون میدونیم. امیدوارم که تو هم ما رو عضوی از خانواده خودت بدونی. واقعا همینطوره. شما که با من تماس گرفتین گفتین میخوام بیام بدیدنتون، واقعا من خوشحال شدم از اینکه شما رو میبینم، از نزدیک باهاتون صحبت میکنم. منم خیلی خوشحال واقعا شدم. دارم میگم، از ته دل میگم. به دوستانم گفتم که حالا به اسم خودم مامان ریحانه میخواد بیاد خونه ما. خیلی خوشحال شدم. عزیزم، من میخوام طبق خواست خودت که صدای تو باشیم و خواست آقای عظیمزاده رو خواست خودمون بدونیم. من این حرفایی که الان با هم زدیم ضبط کردم و در جایی اگر لازم دیدم از جانب خودم اما با مجوز تو در حقیقت ازش استفاده میکنم. امیدوارم که ایرادی نداشته باشه. چه ایرادی داره؟ خیلی هم خوبه. قربون تو برم. مرسی. خدا. ممنون.